تیروئید یکی از غده‌های درونریز بدن هست که وظیفه‌اش در واقع تنظیم متابولیسم بدن، تنظیم سوخت ساز بدن، ذخیره انرژی بدن هست. جایگاه تیروئید قسمت جلوی گردن هست، مقداری پایینتر از حنجره و مقداری بالاتر از استخوان جناب. معمولا تو خط وسط هست، مگر اینکه حالا به شرایطی بزرگ بشه، یکی از لوب‌هاش بزرگ بشه، اون وقت ممکنه که اون حالت تقارنش از دست بده. مشکلاتی که تیروئید رو درگیر میکنه بیماری کمکاری تیروئید هست. یعنی در واقع تیروئید قادر به ساختن هورمون تیروئید نشده و اعمالی که ناشی از هورمون تیروئید هست در بدن کم میشه و یا متوقف میشه. یک سری علائم راجع به کمکاری تیروئید وجود داره. هیچ کدوم از این علائم اختصاصی نیستن. یک سری علائم هست ممکنه تو شرایط دیگه، تو بیماری‌های دیگه هم باشه. حالا علائم شایعش به این صورتی که کاهش انرژی، احساس خستگی، یک سری علائمی که ناشی از تأثیر تیروئید بر دستگاه‌های دیگه بدن هست، مثل علائم پوستی، خشکی پوست، نازک شدن موها یا حتی ریزش مو، ذبل شدن موها، علائمی مثل کند شدن ضربان قلب، کاهش ظرفیت ورزش و اگر شدید باشه و درمان نشده باشه ممکنه که منجر به اختلال حافظه، اختلال تمرکز، یک سری علائم عصبی بشه. در واقع تو چه کسایی ما به کمکاری تیروئید شک بکنیم؟ یک سری پیشنهادها هست از مجامع علمی که بیاییم ما همه افراد رو از یک سنی به بعد تست تیروئید انجام بدیم. حالا این نظریه خیلی طرفدار نداره، ولی راجع به کسایی که یه مقدار علائم دارن، مثلا کسی که خستگی داره، کسی که مشکل کنترل وزن داره، یعنی بدون اینکه در واقع کالری دریافتیش زیاد بشه افزایش وزن پیدا میکنه. البته این افزایش وزن در حد چاقی شدید نمیتونه باشه. یا یک سری علائم دیگه توی خانم‌ها اختلال قاعدگی بده، علائم پوستی بده. اینها رو ما توصیه میکنیم که با آزمایش، یعنی تشخیص کمکاری تیروئید با آزمایشگاه هست. تست آزمایشگاهی TSH براشون درخواست میکنیم، یعنی اولین تست و بهترین تست برای تشخیصش TSH هست، تست دیگه لازم نیست. بر اساس TSH ما تستای دیگری رو ممکنه درخواست بکنیم یا ممکنه با همون TSH تشخیصمون رو بذاریم. بعد از اینکه تست رو درخواست کردیم بسته به رنج TSH هست. حالا رنج طبیعی TSHی که در نظر میگیریم 0.5 تا 4.5 هست. معمولاً 0.5 تا 4.5 رو نرمال در نظر میگیریم، راجع به در واقع جمعیت عمومی صحبت میکنیم. جالبه که این TSH با افزایش سن ممکنه افزایش پیدا کنه. مثلا یک آقا یا خانم 80 ساله ممکنه یه TSH 7.5 براش نرمال در نظر گرفته بشه، ولی همین TSH 7.5 برای خانم 30 ساله بالا در نظر گرفته میشه. و این نکته مهمیه که بعضی وقتا تشخیص کمکاری تیروئید گذاشته میشه در صورتی که اون تست، اون سطح TSH برای اون فرد نرمال بوده و نیاز به درمان نداشته. درمان تیروئید در واقع جایگزینی هورمون تیروئید هست که به شکل قرص هست، یعنی چیزی که توی کشور ما در دسترسه قرص تیروئید هست. اسم قرص تیروئید، اسم ژنریکش لوتیروکسین هست. حالا ممکنه با برندهای مختلفی تهیه بشه.
حالا تو کشورهای دیگه به شکل سافت ژل و به شکل لیکوید یا مایع هم در دسترس هست که ما در واقع بهش دسترسی نداریم، یا به شکل تزریقی. پس درمان کمکاری تیروئید فقط با جایگزینی هورمون تیروئید هست. در واقع میگم درمان تیروئید این که ما این دارو رو بخوریم و این کمکاری کلاً رفع بشه و درمان رو بذاریم کنار، این برداشت نشه. درمان ما جایگزینی هورمون تیروئید به شکل لووتیروکسین هست و معمولاً توی اکثر موارد این درمان طولانی مدته، یعنی برای همیشه هست، تا در واقع لایف لانگ یا تا آخر زندگی هست. این که چه عواملی باعث این کمکاری میشه؟ شایع‌ترین علت کمکاری تیروئید خود سیستم ایمنی بدن هست. یعنی شاید بیش از 90% علل کمکاری تیروئید علل خود ایمن هست. بهش میگن خود ایمن یا اوتو ایمیون. یعنی سیستم ایمنی بدن به تیروئید حمله کرده و میخواد تیروئید رو از کار بندازه. علتش چی هست؟ علتش ناشناخته هست. حالا خیلی از موارد این علت اوتوایمیون میتونه حالت ارثی و خانوادگی داشته باشه. از علتهای دیگر کمبود یود هست. حالا خوشبختانه تو کشور ما نزدیک 30 ساله که با برنامه‌ای که اجرا شده و اضافه کردن یود به نمک خوراکی، این معضل از کشور ما در واقع رفع شده. قبلا شاید مثلا 40 سال 50 سال قبل کشور ما هم جز مناطقی بود که دچار کمبود یود بود، ولی با این جایگزینی این مشکل برای ما رفع شده. علتهای دیگه‌ای هم ممکنه باشه. حالا اون علتها خیلی شایع نیست، خیلی نادر هست. یه سری بیماری‌های ذخیره‌ای، مثلا ذخیره آهن تو بدن زیاد بشه و بره مثلا توی تیروئید ذخیره بشه، یا یه سری بیماری‌های دیگه مثل سارکویدوز، هموکروماتوز، اینها ممکنه باعث این کمکاری بشه. یک سری داروها ممکنه که باعث کمکاری تیروئید بشن. حالا از داروهایی که شایع هست لیتیوم هست. لیتیوم جزو داروهایی که تو روانپزشکی استفاده میشه. و از داروهای دیگه آمیودارون هست. البته آمیودارون میتونه هم باعث کمکاری بشه هم باعث پرکاری بشه. پس یک سری علتهای مختلفی برای کمکاری تیروئید وجود داره و شایع‌ترین علتش همون علت خود ایمن یا اوتوایمیون هست که بهش میگن کمکاری هاشیموتو. بعد از اینکه ما درمان رو شروع کردیم، تا زمانی که TSH ما در اون سطحی که میخوایم قرار بگیره، هر 2 ماه آزمایش میگیریم. هر 6 تا 8 هفته TSH چک میکنیم. بسته به عددی که هست ما دارو رو کم میکنیم یا زیاد میکنیم. شروع درمان معمولا یک فردی که مشکل قلبی نداره و وزنش وزن نرمالی هست، مثلا 70 کیلوگرم وزن داره، با یک قرص 0.1 میلی گرم یا 100 میکرو شروع میشه. حالا بخوایم بر اساس وزن دقیق تر بگیم 1.6 میکروگرم به ازای هر کیلوگرم وزن بدن که همون حدود میشه. این درمان که شروع شد، افزایش یا کاهش درمان ما یه حد مشخصی داره. یعنی نمیتونیم ما یکو دارو رو 2 برابر بکنیم یا یکو دارو رو نصف کنیم. چیزی که در واقع مجامع علمی طی مطالعات زیادی به این نتیجه رسیدند، ما ملزم هستیم که روزانه 12.5 تا 25 میکروگرم دوز لووتیروکسین رو کم بکنیم یا زیاد بکنیم. حالا این دوز رو میتونیم به صورت هفتگی حساب بکنیم. بگیم که مثلا من میخوام 25 میکروگرم روزانه این رو زیاد بکنم، دوز هفتگیش میشه نزدیک 2 قرص. اون 2 تا قرص رو میایم به 2 تا روز مثلا آخر هفته اضافه میکنیم. دیگه لازم نیست که هر روز بگیم که 25 صدم 1/4 قرص حتما باید خورده بشه. و بعد از اینکه ما TSH رو تنظیم کردیم،
اون موقع دیگه آزمایش ما میشه سالی 1 بار و بعضی وقتا هر 2 سال 1 بار. یعنی لازم نیست دیگه بعد از اینکه ما اون دوز مورد نیاز بدن رو پیدا کردیم هر 2 ماه یا هر 3 ماه آزمایش چک بشه. سوالاتی که در واقع مراجعین ما میپرسن و ذهنشون رو مشغول کرده این که خب الان یه نفر کمکاری تیروئید داره و درمان نمیکنه، چه عوارضی میتونه براش داشته باشه؟ همونطوری که ابتدا عرض کردم، تیروئید در واقع متابولیسم کل بدن رو تنظیم میکنه و به خاطر این هدف روی کلیه سیستم‌های بدن در واقع کنترل داره. یعنی از سیستم قلبی گرفته، سیستم گوارشی گرفته، سیستم مغز و در واقع سیستم عصبی گرفته، کلیه سیستم ها رو کنترل میکنه. اگر کسی کمکاری تیروئید شناخته شده داره و درمان نکنه دچار عوارض اینها میشه. مثلا دچار یه یبوست طول کشیده میشه، دچار خشکی پوست، ریزش مو میشه، توی خانم ها دچار اختلال قاعدگی میشه، باعث ناباروری میشه. توی سیستم قلبی عروقی ممکنه که باعث تشدید نارسایی قلبی بشه یا اصلا ایجاد نارسایی قلبی بشه، باعث بشه که اطراف در واقع حفره‌های قلب یا حتی اطراف ریه آب جمع بشه. بنابراین درمان کمکاری تیروئید برای همه ثابت شده هست به خاطر طیف وسیع عوارضی که ممکنه داشته باشه. سوالی که مکرراً در واقع پرسیده میشه از ما، حالا کسی که کمکاری تیروئید داره رژیم غذایی مخصوصی داره؟ یک سری مراجعین میان مثلا میگن که من یه جایی خوندم که گفتن که شما اصلا نباید کلم بخوری یا اصلا نباید سویا بخوری. درسته، یه سری از مواد غذایی هستن که اینا رو میگن اصطلاحاً گواتروژنن، یعنی باعث میشن که اون ساخت هورمون تیروئید دچار اشکال بشه، جذب یود توی تیروئید دچار اشکال بشه. حالا توی کسی که کمکاری تیروئید داره آیا باید رژیم غذایی خاصی رعایت بکنه؟ هیچ کدوم از مجامع علمی و هیچ کدوم از رفرنس های علمی این رو توصیه نمیکنه. حالا مثلا ماده غذایی مثل کلم وقتی پخته بشه اون حالت گواتروژنش از دست میده. یعنی کسی که کمکاری تیروئید داره و تحت درمان با لوتیروکسین هست آزادانه میتونه یه رژیم نرمال داشته باشه و ملزم به رعایت رژیم خاصی نیست. سوال دیگه ای که ممکنه برای مراجعین تو ذهنشون باشه این که درمان دیگه ای غیر از لوتیروکسین وجود داره. باید بگم خیر، یعنی جایگزینی هورمون تیروئید تنها درمان ما هست. حالا یه عده میان میگن که مثلا من یه فامیلی داشتم که پرکاری تیروئید داشت، این تیروئیدش رو عمل کرد و خوب شد. خب راجع به کمکاری تیروئید ما با تیروئیدی طرف هستیم که هورمون نمیسازه. یعنی ما عملاً مثل اینکه تیروئید این آدم رو در آوردیم. یعنی این فرد بره جراحی بکنه اتفاقی براش نمیفته. خب این تیروئید که کار نمیکرد، برداشتنش دیگه سودی نداره. پس درمان جراحی برای درمان کمکاری تیروئید هیچ جایگاهی نداره. حالا درمان‌های جراحی توی مشکلات دیگه است که حالا تو بحث‌های دیگه بهش خواهیم پرداخت. سوالات دیگه ای که ممکنه ذهن مراجعین رو درگیر کرده باشه این که توی بارداری مشکلی میتونه ایجاد بکنه. بله، خود جنین تا هفته 13 بعضی وقتا تا هفته 16 تیروئید نداره، یعنی هنوز تیروئیدش به اون کارایی لازم نرسیده و وابسته به هورمون تیروئید مادر هست. بنابراین اون در واقع 2-3 ماه اول مهم هست، چون تکامل جنین مخصوصا تکامل ساختار سیستم عصبیش ممکنه دچار مشکل بشه. پس
اگر کسی کمکاری تیروئید شناخته شده داره و این کمکاری یک حالت شدید داره، ممکنه درمان نشه، به جنین آسیب برسه، یا اینکه خود بارداری رو به خطر بندازه، ممکنه باعث زایمان زودرس بشه، باعث سقط بشه. پس توی بارداری درمانش مهمتر میشه. این که توی بارداری این دارویی که میخوریم سیفه، امنه، برای جنین مشکلی نداره، بله کاملا امنه، هیچ مشکلی برای جنین ایجاد نمیکنه. و جالبه که توی بارداری نیاز به در واقع دوز دارو زیاد میشه. یعنی کسی که از قبل از بارداری تشخیص کمکاری تیروئید براش گذاشتن، به محض اینکه تست بارداریش مثبت میشه ما میگیم که حداقل 30% درمان تو باید زیاد بکنیم. حالا هر یک ماه در طول بارداری به خاطر اهمیتی که موضوع داره، تأثیری که هم بر روی جنین ممکنه داشته باشه و هم توی خود بارداری، اینجا دیگه در واقع اون فواصل تستمون رو یکم کمش میکنیم. هر ماه آزمایش TSH میگیریم و در صورتی که تنظیم شد دوز دارو هر 3 ماه یک بار کفایت میکنه. از سوالات دیگه ای که ممکنه توی ذهن مراجعین باشه یا کسایی که درگیرشن، این که ممکنه کمکاری تیروئید تبدیل به پرکاری تیروئید بشه. بله امکانش هست. حالا این احتمال زیاد نیست، چون ما پرکاری تیروئید رو داریم که در واقع علت اون هم سیستم ایمنی هست، بهش میگن پرکاری گریوز. این دوتا بیماری یعنی هاشیموتو و گریوز به همدیگه تبدیل میشن. احتمال تبدیل کمکاری تیروئید به پرکاری تیروئید هست، ولی معمولا احتمالش کمتره. یعنی بیشتر پرکاری تیروئید گریوز ممکنه به کمکاری تبدیل بشه. یک حالتی از کمکاری هم هست که ما بهش میگیم کمکاری ساب کلینیکال، یعنی یک کمکاری که صرفاً تو آزمایش ما متوجهش میشیم. یعنی اون بحثایی که عرض کردم خدمتتون راجع به کمکاری اوورت یا کمکاری آشکار تیروئید بود. یه شرایط رو داریم که حالا فرد به دلایل مختلف آزمایش تیروئید داده و تو آزمایش تیروئید TSHش بالاتر از رنج نرمال بوده، هورمون تیروئیدش نرمال هست و علائم کمکاری تیروئید رو هم اون علائم اصلی که گفتم رو نداره. به این نوع کمکاری میگیم کمکاری ساب کلینیکال یا کمکاری که هنوز علامت دار نشده و صرفاً تو آزمایش تشخیص داده شده. این قسمت در واقع مهم هست چون ما همه موارد کمکاری ساب کلینیکال رو درمان نمی کنیم. خیلی از مراجعین میان پیش ما و مثلا 1 سال قبل یه دونه آزمایش TSH داده و تو اون آزمایش TSHش مثلا 6 بوده و با همون یک آزمایش براش درمان شروع شده و این رو داره ادامه میده. توصیه‌ای که میکنیم برای تشخیص کمکاری نوع ساب کلینیکال ما حتما 2 تا تست نیاز داریم. یعنی اگر فردی یک تست TSH داد و این بالاتر از حد نرمال بود، 3 ماه دیگر باید یک بار دیگه چک بکنیم. یعنی ما حتما باید به صورت در واقع اون تایم 3 ماهه اون TSH رو بالا داشته باشیم که متقاعد بشیم این کمکاری ساب کلینیکال تو اون فرد وجود داره. پس با یک تست TSH بالاتر از نرمال، مثلا بالای 4.5، ما درمان رو شروع نخواهیم کرد. چرا؟ چون این درمان عوارض داره. یعنی کسی که تیروئیدش مشکل نداره اگه قرص لوتیروکسین رو بخوره به سمت پرکاری تیروئید میره، هورمون تیروئید تو بدنش زیاد میشه، دچار حالت پرکاری تیروئید ساختگی میشه و این عوارض داره. روی سیستم قلب عروقی عوارض داره، روی سیستم استخوانی عوارض داره، ممکنه طولانی مدت باعث پوکی استخوان بشه و خب علائم پرکاری تیروئید تحمیل بشه و این فرد رو آزار بده و کیفیت زندگیش رو پایین بیاره. برای همین این کمکاری ساب کلینیکال چیزی که
ما به وفور میبینیم با یک تست آزمایشگاهی برای شروع درمان عجله نشه، 3 ماه دیگر دوباره تست رو چک میکنیم. اگر دوباره بالا بود تشخیص کمکاری ساب کلینیکال میذاریم. حالا بعد از اینکه تشخیص کمکاری ساب کلینیکال گذاشتیم، چه کسایی رو درمان بکنیم؟ ما همه رو نمیخوایم درمان بکنیم. خیلی از در واقع افرادی که کمکاری ساب کلینیکال دارن نیاز به درمان ندارن. چه کسایی نیاز به درمان دارن؟ مهمترین افراد کسایی که قصد بارداری دارن، چون تو مطالعات دیده شده که این کمکاری ساب کلینیکال ممکنه که بارداری رو به خطر بیاندازه، مثلا باعث زایمان زودرس بشه، باعث سقط بشه. کمکاری ساب کلینیکال رو توی بارداری درمان میکنیم. سطح TSH برای ما مهمه. TSH بالای 10 رو معمولا ما دوست داریم درمان بکنیم. یک آزمایش دیگه هست غیر از TSH که ما بعد از TSH چک میکنیم، آنتیبادی در واقع تیروئید هست، به اسم TPO آنتیبادی شناخته میشه. کسایی که سطح آنتیبادی TPO اینها بالا هست، اونا هم نیاز به شروع درمان دارن. بقیه افراد معمولا نیاز به درمان ندارن، مخصوصا کسایی که سنشون یکم بالا هست. همونطوری که گفتم مقدار TSH با افزایش سن بالا میره، یعنی اون رنج نیم تا 4.5 که میگیم برای زیر 60 سال، زیر 65 سال هست. بعد از اون سن TSH بالا میره. ممکنه مثلا به یه فرد 70 ساله ما TSH 6 رو بگیم طبیعیه، برای یک فرد 80 ساله TSH 7 رو بگیم طبیعیه. نکته دیگری که هست، استفاده از لووتیروکسین برای اهداف دیگه است. یه عده میان میگن که من برای وزنم مشکل داشتم، اضافه وزن داشتم، چاقی داشتم و این رو مراجعه کردم، به من گفتن که متابولیسم شما پایین هست، برای همین من شروع کردم یا به من تجویز کردن که من لووتیروکسین دارم میخورم. به هیچ وجه این توصیه نمیشه، به خاطر عوارضی که این درمان ممکنه برای شما داشته باشه و زندگی شما رو، سلامتی شما رو دچار خطر بکنه و تأثیری هم برای شما نخواهد داشت. یعنی به هیچ عنوان از لووتیروکسین به عنوان تحریک متابولیسم یا کمک در درمان چاقی و برای لاغر شدن نباید استفاده کرد. پرکاری تیروئید یکی از بیماری‌های شایع غدد درون‌ریز بدن هست. همونطوری که ویدیوهای قبلی اشاره کردیم، تیروئید یکی از غدد درون‌ریز بدن هست که در جلوی گردن، حد فاصل قضرف سیب آدم و استخوان جنا قرار داره. بعضی مواقع این غده دچار پرکاری میشه. امروز میخوایم در مورد علائم پرکاری تیروئید، روش تشخیص پرکاری تیروئید، علل پرکاری تیروئید و درمان پرکاری تیروئید با هم صحبت بکنیم. علائم عمده پرکاری تیروئید شامل یک سری علائم کلاسیک هست، مثل تپش قلب، مثل لرزش دست، بیقراری، افزایش اشتها، کاهش وزن و یه سری علائم دیگه که حالا توی خانم ها میتونه منجر به اختلالات قاعدگی بشه و یا توی آقایون منجر به مشکلات جنسی بشه، میشه مطرح کرد. پس هر کسی که این علائم کلاسیک رو داشته باشه، در قدم اول باید سراغ آزمایشگاه بریم. یعنی تشخیص پرکاری تیروئید با آزمایش هست و اولین آزمایش که معمولا درخواست میکنیم آزمایش TSH هست. یعنی اگر فقط یک آزمایش بخوایم درخواست بکنیم، آزمایش TSH درخواست میکنیم و متعاقب اون اگر TSH پایین باشه، اصطلاحاً میگیم اگه TSH ساپرس باشه یا زیر 14 باشه، سراغ هورمون‌های تیروئید میریم. حالا خیلی از مواقع این دستگاه‌ها جوری تنظیم میشن که به محض اینکه TSH ساپرس گزارش میشه، به صورت اتوماتیک هورمون‌های تیروئید هم چک میشه و نیاز به خونگیری مجدد هم نخواهد بود.
تشخیص پرکاری تیروئید با آزمایش هست، یعنی مریضی که TSHش ساپرس هست، هورمون‌های تیروئیدش بالا هست، تشخیص پرکاری تیروئید گذاشته میشه. منتها پرکاری تیروئید یک علت واحد نداره، یعنی علل مختلفی میتونن باعث پرکاری تیروئید بشن. پس بعد از اینکه علائم پرکاری تیروئید توی شخصی ما مشاهده کردیم و سراغ آزمایش رفتیم و با آزمایش هم ثابت کردیم که پرکاری تیروئید داره، باید علت این پرکاری رو مشخص بکنیم. علل عمده پرکاری تیروئید چند تا بیماری شایع هست. حالا شایع ترین علتش پرکاری خود ایمنی تیروئید هست که به اسم بیماری گریوز شناخته میشه. علتی دیگر بیماری گواتر مولتی نودولر توکسیک یا همون سمی هست و علتهای دیگه در واقع علتهای فرعی پرکاری تیروئید هست. یعنی دو تا علت اصلی پرکاری تیروئید ما گریوز و گواتر مولتی نودولر هست که مختص خود تیروئید هست. حالا چه علتهایی غیر از این دوتا میتونه باعث پرکاری تیروئید بشه با هم مرور میکنیم. توی بررسی علائم پرکاری تیروئید زمان خیلی مهم هست. اینکه طول مدت علائمی که فرد دچارش شده زیر 3 ماه باشه یا بالای 3 ماه باشه خیلی وقتا تعیین کننده هست. علتهایی که زیر 3 ماه دچار ایجاد پرکاری تیروئید میکنن معمولاً علتهای موقتی هستند که شایع‌ترین علتی که تو تشخیص افتراقی پرکاری تیروئید قرار میگیره التهاب غده تیروئید هست. یک نوع التهاب غده تیروئید به اسم التهاب تحت حاد تیروئید یا تیروئیدیت تحت حاد شناخته میشه که معمولاً با شروع فصل سرما یا با اپیدمی بیماری‌های وایرال ممکنه شویش هم زیاد بشه. تشخیص این نوع علت پرکاری مهم هست چون درمانش کاملا متفاوت با بیماری گریوز یا گواتر مولتی نودولر هست که توی این مورد خاص علاوه بر علائم پرکاری تیروئید که عرض کردم، تپش قلب، بیقراری، کاهش وزن، خستگی، غیر از اینها یه سری علائم عمومی هم هست مثل تب و لرز، مثل علائم سرماخوردگی و مهمتر از همه درد جلوی گردن هست که ممکنه که به گردن، به فک، به گوش تیر بکشه و این رو ذهن ما رو میبره به سمت التهاب تیروئید که توی معاینه هم دردناکی یا تندرنس تیروئید مشخص میشه و نهایتاً توی آزمایش علائم التهابی مشخص میشه که درمانش همونطوری که عرض کردم جدای از درمان پرکاری تیروئید هست. یعنی ما به هیچ وجه داروهای ضد هورمون‌های تیروئید استفاده نمی‌کنیم و با درمانهای ضد التهابی این مسئله کنترل خواهد شد. از علتهای دیگر پرکاری تیروئید که معمولاً توی خانم‌هایی که تازه زایمان کردن ممکنه دیده بشه تیروئیدیت سایلنت یا تیروئیدیت ساکت هست. یعنی یه خانم میاد با علائم پرکاری تیروئید و توی شرح حالش میگه که فرض کنین 5 ماه قبل 6 ماه قبل زایمان کرده. توی معاینه هم چیزی پیدا نمیشه، توی آزمایش یه پرکاری تیپیک تیروئید ما پیدا میکنیم. ولی همین شرح حال در واقع قبلی زایمان فکر ما رو به سمت این تیروئیدیت سایلنت میبره که اونم با یه سری آزمایشات مخصوص تشخیص داده میشه. باز درمانش متفاوت از درمان علتهای اصلی پرکاری تیروئید هست و به هیچ وجه داروهای ضد تیروئید استفاده نخواهد شد. یک علت دیگر پرکاری های تیروئید داروها هستند. شایع ترین دارویی که ممکنه که باعث پرکاری تیروئید بشه آمیودارون هست. آمیودارون یک داروی قلبی هست.
توی افرادی که نامنظمی‌های قلبی دارن، توی زمینه حالا نارسایی‌های قلبی، اصطلاحاً آریتمی قلبی دارن، آمیودارون استفاده زیادی داره. به خاطر ترکیب داروی آمیودارون که سرشار از یود هست و توی بدن ممکنه ذخیره بشه، این یود در واقع اضافه توی تیروئید ممکنه باعث حالت پرکاری تیروئید بشه که به راحتی توی شرحالی که از بیمار میگیریم، داروهای مصرفیشو که لیست میکنیم، اگر آمیودارون موجود باشه احتمال پرکاری تیروئید ناشی از آمیودارون مطرح هست که باز درمانش یه مقداری متفاوت هست از درمان بیماری‌های اصلی خود تیروئید. یک داروی دیگه‌ای که ممکنه که البته علائم پرکاری ایجاد نمی‌کنه و ممکنه که آزمایش تیروئید رو در واقع تقلید بکنه، داروهایی که به صورت مکمل استفاده میشه به اسم داروی بیوتین که به وفور استفاده میشه جهت ریزش مو یا تقویت پوست و این مسائل. ممکنه که توی آزمایش یک آزمایش خیلی تیپیک پرکاری تیروئید رو تقلید بکنه، یعنی اینکه باز توجه به شرح حال دارویی فرد کمک میکنه و به راحتی با چند روز قطع کردن این دارو میبینیم که آزمایش بدون هیچ مداخله دیگه‌ای نرمال شد. حالا برگردیم سر درمان بیماری‌های اصلی تیروئید که عرض کردم دو تا بیماری اصلی گریوز و گواتر مولتینودلر توکسیک هست. وقتی که تشخیص گریوز برای بیمار داده شد، حالا هم با آزمایشگاه هم با معاینه علاوه بر در واقع علائم پرکاری تیروئیدی که عرض کردم، یه سری علائم چشمی مخصوص خود گریوز هست به صورت خیرگی چشم، بیرون زدگی چشم و یه سری علائم پوستی دیگر. درمان گریوز 3 تا درمان اصلی داره. درمان داروهای ضد تیروئید که سردستشون متیمازول هست، از بین بردن بافت تیروئید با استفاده از یود رادیواکتیو یا یود 131 و جراحی تیروئید. 3 تا درمان در واقع اصلی ما توی پرکاری تیروئید گریوز این 3 تا هستن. حالا کدوم یک ارجح هست؟ اینکه توی گایدلاین ها هیچ ارجحیتی برای اینها نیست، یعنی با توجه به شرایط بیمار تصمیم گرفته میشه که درمان خوراکی دارویی ضد تیروئید استفاده بشه، از یود رادیواکتیو استفاده بشه یا درمان جراحی استفاده بشه. مشخصاً جایی که یود وجود نداره خب نمیشه به این گزینه فکر کرد، یا جایی که جراح ماهر وجود نداره نمیشه به این گزینه فکر کرد. در کل شروع درمان با داروهای خوراکی خواهد بود، ولی ادامه درمان ممکنه که به یکی از این 2 تا درمان دیگه هم ختم بشه و معمولاً طول درمان پرکاری گریوز 1 تا 1.5 سال هست. البته در سنین پایین، در سنین نوجوانی شاید این درمان یه مقدار طولانی تر بشه. در مورد بیماری دیگه در واقع خود تیروئید گواتر مولتینودلر، درمانش یا جراحی هست یا یود رادیواکتیو هست. یعنی ابتدا ما با داروهای خوراکی اون پرکاری رو کنترل میکنیم و بعد از اینکه اون پرکاری کنترل شد در عرض 1 ماه 2 ماه 40 روز بعدش سراغ تخریب تیروئید با یود رادیواکتیو یا جراحی که به صورت برداشتن کامل تیروئید هست درمان رو ادامه میدیم. و پیگیری های بعدی لازم هست، چون تو بعضی از موارد شاید توی بیماری گریوز حدود 30% موارد با عود همراه باشه. یعنی فردی که 1 سال درمان گرفت و تیروئیدش پرکاریش خاموش شد به این معنی نیست که دیگه دچار پرکاری نخواهد شد. باید حواسمون باشه به محض اینکه
علائم اصلی پرکاری پیدا شد دوباره بریم سراغش و دوباره ثابت بکنیم که این عود کرده و دوباره عود رو درمان بکنیم. چند تا مسئله در مورد آزمایشات تیروئید هست که بعضاً به صورت حالا روتین چکاپ اینا چک میشه و ممکنه که خب برای بعضی جای سوال باشه که این آزمایش غیر طبیعیه. یکی از مواردی که معمولاً آزمایشات تیروئید دچار این تغییر میشه و غیر طبیعی در واقع گزارش میشه بارداری هست. بارداری به چند تا علت تیروئید رو و آزمایشات تیروئید رو تحت تاثیر قرار میده. یعنی ما به کرات میبینیم که خانم هایی که باردار هستند توسط همکاران زنان ارجاع میشن با احتمال پرکاری تیروئید. توی بارداری تغییراتی که به صورت طبیعی توی بارداری ایجاد میشه روی تیروئید اثر میذاره. هورمونی که تو بارداری از جفت ترشح میشه، هورمون HCG، تشابه ساختاری داره با هورمون محرکه خود تیروئید که TSH هست که از هیپوفیز آزاد میشه. به واسطه تشابه ساختاری زنجیره‌ای این دوتا هورمون، هورمون HCG ممکنه بیاد گیرنده TSH رو تحریک بکنه و باعث بشه که TSH بیاد پایین، ساپرس بشه و پرکاری تیروئید رو در واقع تقلید بکنه. یا به واسطه تغییراتی که توی حامل‌های هورمون‌های تیروئید که اصطلاحاً TBG میگن ایجاد میشه، به واسطه افزایش هورمون استروژن ممکنه که هورمون تیروئید مخصوصاً هورمون در واقع فرم کلی تیروئید یا فرم توتال تیروئید رو بالاتر از اندازه واقعی گزارش بکنه آزمایش. و خب این موارد شاید خیلی از اینها نیاز به درمان نداره. یعنی با چند ماه پیگیری این قضیه خود به خود برطرف خواهد شد و هیچ مشکلی توی بارداری ایجاد نخواهد کرد. ولی برعکس اگه توی تشخیص اینها ما در واقع دچار اشتباه بشیم و درمان ضد تیروئید تجویز بکنیم، هم خود بارداری رو دچار مشکل میکنیم و هم خود جنین رو دچار مشکل میکنیم. پس جزء مواردی که به کرات ممکنه دیده بشه بارداری هست که تفسیرش با تفسیر یک فرد غیر باردار کاملا متفاوت هست. یه سری در واقع شرایطی هم هستن که واقعا نیاز به درمان ندارن و صرفاً پیگیری میشه. آزمایشاتی که مثلا TSH بیمار پایین هست ولی هورمون‌های بیمار هنوز نرمال هست، حالا به هر علتی، چه شروع گریوز باشه، چه کواتر مولتی نودولر باشه، چه یک نودولی باشه که توکسیک شده، یعنی دچار آدنوم توکسیک شده ولی خب سایزش کوچیکه، زیر 3 سانتی متره، هنوز قادر نیست که اون علائم واضح پرکاری رو ایجاد بکنه. خیلی از موارد اینا نیاز به درمان ندارن و صرفاً پیگیری میشن. حالا تحت شرایط خاصی اینا رو هم درمان میکنیم. این که سن بالا داشته باشه، بالای 65 سال داشته باشه، بیماری قلبی داشته باشه، احتمال در واقع پوکی استخوان برای فرد وجود داشته باشه یا پوکی استخوان باشه که ممکن این تشدید بکنه، تو این موارد خاص درمان میکنیم و الا بقیه موارد رو پیگیری میکنیم. در واقع میخوام جمع‌بندی بکنم که علائم پرکاری تیروئید یه سری علائم مشترکی هستند، یک سری علائم کلاسیکی هستند، ولی علتاش میتونه مختلف باشه و درمانهاش هم مسلماً با همدیگه اختلاف خواهند داشت. یعنی که همه پرکاری های تیروئید درمانش داروی ضد تیروئید یا متیمازول نیست و همه پرکاری های تیروئید درمانش جراحی نیست، یود نیست. برای هر فردی با توجه به تشخیص در واقع همون فرد
درمانش هم اعمال خواهد شد.